دوستان عزیز سلام، خوش آمدین به این درس. این درس جزء از 5000 لغت بسیار ضروری و کاربردی در انگلیسی است. تعداد از این درس ها را ما قبلا ریکارد کردیم، لینک هایش هم بر شما در دسکریپشن میگذارم، میتونین اینا را هم ببینین. چینل را سابسکرایب بکنین. اگر نظریات داشتین حتما به ما بنویسین. بریم سراغ درس. magic جادو یا سحر. magic is real. Magic is real. یعنی جادو واقعی است. Do you believe in magic? Do you believe in magic? آیا به جادو یا سحر باور دارید یا عقیده دارید؟ Do you believe in magic? Magical شکل صفتش جادویی معنی میشه. Magical. She has magical skills. She has magical skills. She has magical skills. یعنی او خانم مهارت‌های جادویی دارد. That's a magical story. یک قصه جادویی است. Magical جادویی. Magic جادو. Boring خسته کن. The class was boring. The class was boring. یعنی صنف خسته کن بود. List مانا میشه یا فهرست هم مانا میکنیم. I usually make a list before shopping. I usually make a list before shopping. ما معمولا پیش از خریداری یک لیست جور میکنم. I usually make a list before shopping. Garbage زباله یا آشغال. Can you take the garbage out please? Can you take the garbage out please? میگه یا لطفاً آشغال یا زباله را برطرف میکنید. Can you take out the garbage please? یا Can you take the garbage out please? هر دو شکل درست است. Can you take the garbage out please? Or can you take out the garbage please? Garbage. Band دسته، گروه یا یک گروه. با ویژه به یک گروه موسیقی یا به یک باند موسیقی میتونیم استفاده کنیم. به یک گروهی که یک کار خاص را انجام میده، مثلا گروه مافیا را میتونین بگین. باند یا دسته. I love آریا باند. یعنی من باند موسیقی آریا را دوست دارم. Instrument آله یا وسیله. به طور مثال یک آله موسیقی را میتونیم ما instrument بگیم یا یک وسیله جراحی را میتونیم ما instrument بگیم. Surgical instruments یعنی وسایل جراحی. یا میگیم piano is a musical instrument. Piano is a musical instrument. پیانو یک آله موسیقی است. Driveway یک راه اختصاصی را میگه. در مثال اگر شما در یک قشلاق یا در یک جنگل یک خانه باشه و یک سرک یا یک راه یا یک مسیر خاص به مو خانه رفته باشه، اونا رو شما میتونید driveway بگین. You shouldn't block the driveway. You shouldn't block the driveway. یعنی شما باید یک راه اختصاصی را مسدود نکنید. Or you'll get a ticket. در غیر آن یک تیکت خواهد گرفت، یک جریمه خواهد شدی. You shouldn't block a driveway. Cancel لغو کردن یا فسخ کردن. They canceled their flight. آنها پروازشان را حذف کردن، لغو کردن. They canceled their flight. Notice آگاهی یا یک اعلامیه یا یک چیز را برای بار اول متوجه شدن، درک کردن یا دیدن. مثلا میگیم Did you notice the view? آیا میگه این منظره را مشاهده کردی؟ آیا این منظره را برای بار اول دیدی؟ یا میگیم Did you notice the problem? آیا مشکل را شما دیدید، درک کردید؟
یا میگیم I gave an important notice to the students before the exam. I gave an important notice to the students before the exam. یعنی من پیش از امتحان به شاگردان یک آگاهی یا یک اعلامیه مهم دادم. I gave an important notice to the students before the exam. own دارا بودن یا داشتن. My wife owns a house. My wife owns a house. یعنی خانمم یک خانه دارد. My wife owns a house. Predict پیشگویی کردن، پیشبینی کردن. شکل اسمش میشه prediction یعنی پیشگویی. Scientists predict some future events. Scientists predict some future events. یعنی دانشمندا بعضی رویدادهای آینده را پیش بینی میکنند. Schedule برنامه ریزی کردن یا همچنان تقسیم اوقات هم میگیم. Do you have the class schedule? Do you have the class schedule? آیا تقسیم اوقات صنف را دارید؟ یا مثلا میگیم Did you schedule the appointment? Did you schedule the appointment? آیا قرار ملاقات شما برنامه ریزی کردید یا گرفتید؟ اگر ما ری-schedule جای میگیم ری-schedule یعنی یک چیزی را دوباره تنظیم کردن. share هم اسم است و هم فعل. من حیث فعل شریک ساختن معنا میشه. We share our memories on social media. We share our memories on social media. ما خاطرات خود در رسانه های اجتماعی شریک میسازیم. شریک ساختن. share من حیث اسم سهم هم معنا میشه یا حصه. مثلا میگیم That's my share. That's my share یعنی او سهم من است، او حصه من است. Stage یک صحنه نمایش هم معنا میشه یا تالار میشه بگیم صحنه نمایش و همچنان مرحله نیز معنی میشه یا یک طبقه میگیم. در مثال They will speak on the stage. They will speak on the stage یعنی آنها بالای stage صحبت خواهد کردند. یا We will build a factory in 4 stages. We will build a factory in 4 stages. ما یک فابریکه را در 4 مرحله آباد خواهد کردیم یا خواهیم ساخت. We will build a factory in 4 stages. در اینجا دیگه stage کلمه مرحله معنا میشه، یک دوره یا طبقه. Storm طوفان. شکل اسمش storm است و شکل صفتش stormy باز طوفانی معنا میشه. مثلا میگیم We will have storm next month. We will have storm next month. ما ماه آینده طوفان را خواهیم داشت. اگر جای بشنوین thunderstorm رعد برق میگه یا الماسکی که همراه طوفان یک جا باشه. Thunderstorm. Rain باران، باریدن. شکل اسم و شکل فعل اردویش هم باران معنا میشه هم باریدن معنی میشه. It's raining outside یعنی بیرون باران میبارد. It rained yesterday دیروز باران بارید. Rainy شکل صفت به خود داره، بارانی معنا میشه. The weather is rainy یعنی آب و هوا بارانی است. Wind شمال معنا میشه یا باد. windy شمالی یا بادی. It's windy outside یعنی بیرون هوا شمالی یا بادی است. It's windy outside. I don't like the wind یعنی من باد یا شمال خوش ندارم. Snow برف هم اسم است هم فعل هم برف باریدن نیز معنی میشه. مثلا میگیم we have snow right now ما فعلا برف داریم. It's snowing outside فعلا بیرون برف میبارد. Snowfall
جایی که میشنوین snowfall معمولا معنایش زمانی که دوامدار به 3 یا 4 یا 5 روز برف بباره ما میشه ایره snowfall بگیم، ریزش برف که میگیم snowfall.